امشب در 24 گسترده ترین درگیری بین جیش العدل و عوامل نظامی و انتظامی در سیستان و بلوچستان. دست کم 11 مأمور و 18 نفر از عوامل جیش العدل کشته شدند. 55مین نشست دوره شورای حقوق بشر سازمان ملل، مأموریت گزارشگر ویژه حقوق بشر ایران و هیئت حقیقتیات تمدید شد. گفتگوی نتانیاهو و بایدن درباره جنگ غزه و تهدیدهای ایران. همزمان گزارش شده اسرائیل از هوش مصنوعی برای شناسایی اهداف بمباران حماس در غزه استفاده میکنه. و تحریم یک شرکت حمل و نقل دریایی مستقر در امارات توسط وزارت خزانه‌داری آمریکا، اوشن لینک مریتایم، صدها میلیون دلار کالا برای وزارت دفاع ایران جابجا کرده. از واشنگتن دی سی این 24 است با فرداد فرحزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. در یک رشته درگیری بین نیروهای جیش العدل و عوامل نظامی و انتظامی جمهوری اسلامی در دو شهر چابهار و راست در سیستان و بلوچستان که از چهارشنبه شب شروع و دست کم تا صبح پنجشنبه ادامه داشت، دست کم 11 نفر از ماموران و 18 نفر از اعضای جیش العدل کشته شدند. این گروه در فهرست سازمان‌های تروریستی آمریکا و ایرانه. بنابر گزارش‌ها اعضای این گروه به 5 مقر نظامی و انتظامی حمله کردند. به نوشته خبرگزاری مهر، کشته‌ها همه از اعضای نظامی، انتظامی و مرزبانی بودند. این خبرگزاری میگه اولین درگیری از محل کلانتری 11 چابهار شروع شده. علیرضا دلیری، جانشین فرماندهی نیروی انتظامی سیستان و بلوچستان، تاکید کرده عملیات پاکسازی به اتمام رسیده و همه مهاجمان کشته شدند، اما پایگاه خبری جیش العدل تاکید داره هنوز در برخی مناطق درگیری ادامه داره. به گفته رسانه‌های داخل ایران، در این عملیات یک ساختمان که محل اسکان مهمانان نوروزی بوده هم به تصرف نیروهای جیش العدل درآمده. این گروه میگه به رغم درخواست آتشبس موقت برای خروج غیر نظامیان از ساختمان، نیروی انتظامی حاضر به همکاری نشده و آنها به روش دیگری شهروندان رو خارج کردند. با شروع عملیات جیش العدل در ساعات اولیه صدای شلیک گلوله در بخش‌های مختلف شهر چابهار شنیده شده. مهدی مهدوی آزاد، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی از زبان آلمان با ماساق مهدوی آزاد، این اولین بار نیستش که جیش العدل با نیروهای انتظامی درگیر میشه، ولی به نظر میاد این بار خیلی اندازه و حجم تیراندازی و درگیری بزرگتر بوده. همینطور حق با شما، به نحو حیرت آوری و به نحو مشهود این اتفاق افتاده. ببینید جیش العدل از طرف یه سری کشورهای دنیا، از نگاه من حتی به عنوان یک روزنامه‌نگار، یک گروه کاملا تروریستی است، همچون که حماس یک گروه تروریستی است، همچون که حزب الله لبنان و جهاد اسلامی گروه تروریستی است. عملکرد جیش العدل در واقع شبیه گردان‌های عزالدین قسام هست، با این تفاوت که البته در حماس گردان‌های عزالدین قسام شما تجاوز به اون دیدید، در مدت هفته اکتبر از جیش العدل به حال ندید. باز یک فکت کسی خوشش بیاد یا نه. جیش العدل یه جورایی در واقع بعد از اینکه خب عبدالمالک ریگی و گروه جندالله رو جمهوری اسلامی بازداشت کرد و اعدام کرد، بعد از اون در واقع تأسیس شد، فرزند و مولود اون هست، منتها هم رادیکالیزه شد، هم رفت به سمت در واقع داعش و گروهایی که با بسیار رادیکال مذهبی و در واقع از اون به بعد اون آقایی که الان به نام صلاح الدین فاروقی رهبرش هست رو به عنوان امیر نامیده، یه نوع استفاده گرد برداری از داعش. منتها یه معادله همیشه وجود داشت، با اینکه جمهوری اسلامی همیشه ادعا میکرد که آره این جیش العدل وابسته به عربستان، وابسته به آمریکا، وابسته به اسرائیل، سلاحاش، عملیاتش نشون میداد که بدبخت وابسته به هیچ نیست. یعنی شما یه گروهی می‌دیدید که چند تا شبه نظامی بلوچ سنی ناراضی و عصبانی تونسته جذب کنه، نه بیشتر، و تفنگاش سلاحش چون فوقش میتونه دو تا آر پی جی پیدا بکنه، دو تا مسلسل، این تمام قاچاقچی‌های منطقه داشتن، این چیز پیچیده‌ای نبود، تمام منطقه شهر آدم عادی هم تو تهرانش هم میتونه اینا رو بخره. منتها شما امروز در واقع تو 15 سال چیز دیگه ازش دیدید و همزمان به 5 تا پاسگاه حمله بکنن. بعد به نوع وسواسگونه شما چون این جیش العدل رو قبل از اون در واقع جندالله یا بعضی وقتا خیابون می‌بستن، شهروندای عادی رو هم بعضی وقتا آزار می‌دادن. شما می‌بینید اصلا سراغ اونها نمیرن، خیلی عملیاتشون می‌بینید که حرفه‌ای‌تر شده، سلاحایی که استفاده می‌کنن می‌بینید که متفاوته، نه در اون حد که همچنان بتونید رد کشورها رو ببینید. اینجا اصلا بخوام من یه سوال به ذهنم میرسه و اون سوال این هستش که خب برای سال‌ها عملکرد خیلی از کشورهای دنیا این بوده که جمهوری اسلامی از حزب الله به گروه تروریستی حزب الله، به
گروه تروریستی حماس به اون یکو پول میداد، سلاح میداد و اینا همش اعتراض میکردن. پیش خودم میگم نکنه یه دید خاورمیانه یا یه سر دنیا به این نتیجه رسیدن که خب اگه تو میتونی به گردان‌های عزالدین قسام تفنگ بدی، خب ما میتونیم به جشن بدیم. اگر تو میتونی هر جای دنیا به اشاره تروریست پیدا کنی، اشاره آدمکش پیدا کنی، پول بدی، خب شاید ما هم داشته باشیم بده. اینجاست که معادله عوض میشه، اینجاست که همه چیز عوض میشه. ببینید جندالله، رهبر جندالله و عبدالمالک ریگی رو آسمون به قول خودشون بازداشت کردن، خیلی واضح بود وابسته به هیچ جا نیست. بس بعد از کلی اعتراف و اینا اومدن دو تا چیز در آوردن که این داشته میرفته قرقیزستان با یکی دیدار بکنه، ولی خیلی واضح بود وابسته به چیزی. در صورتی که اگر تو اون منطقه گروهی وابسته به کسی باشه، موقع برخورد باش مسئله دیگه‌ای خواهد شد. بنابراین من در نظم تروریسم منطقی دارم تغییراتی می‌بینم، تغییراتی که بطناً ناشی از عملکرد حکومت جمهوری اسلامی و عملکرد خود خامنه‌ای است، منتها ظاهراً از این به بعد بازیگر جدید ممکنه پیدا بکنه. حالا همونطور که خود شما هم گفتید حدس و گمان در این مقطع اطلاعات دقیقی که وجود نداره، اما در مورد گروه‌های نیابتی جمهوری اسلامی خب اطلاعات وجود داره. جمهوری اسلامی مثلا مخفی نمی‌کنه که از اونها از جمله حزب الله دفاع میکنه. اگر واقعا اینطوری باشه و این بازی بخواد وارد اون مرحله بشه، چقدر میتونه منطقه رو به آتش بکشه؟ بله، در تایید فرمان شما من تاکیدم کردم واقعا شواهدی وجود نداره. حالا واسه تایید این نظریه که شواهدی وجود ندارم، این نکته دیگه هم اضافه بکنم و اونم اینه که خب در منطقه میدونید در سالهای اخیر فقر خیلی بیشتر شده، فشار سیاسی اجتماعی جمهوری اسلامی خیلی بیشتر شده. منطقه در سیستان و بلوچستان، مناطق سنی نشین و غیره. خب این هم به صورت غریزی، به صورت در واقع اتوماتیک ممکن هست تعداد ناراضیان رو، تعداد شهروندان عاصی رو خیلی بیشتر بکنه. میدونید شهروندانی که به این گروه ها میپیوندن در یک فرآیند سالم، اینا یا شهروندانی هستن که تحت آسیب و سم ایدئولوژی قرار گرفتن، شیعه و سنی هم نداره، اونقدر که خودشون میبنده بمب میبنده و خوش منفجر میکنه، یا شهروندانی هستن که از فرط ظلم و از فرط بی‌پناهی دیگه آسی شدند و دست به هر کاری میزنن. بنابراین ممکن هست از اون طرف به حال در بخشی از منطقه حامیان منطقه سیستان بلوچستان شهروندان آسی ایرانی حامیان جدیدی پیدا کرده باشه. مثلا اگر این نظم عوض بشه، اون موقع معادلات حاکم بر ایران عوض میشه. میگم ببین جمهوری اسلامی، من زیاد وقت ندارم، در تمام 14 دهه گذشته همینجوری قلدر معاونه هیچ زور میگفته، یعنی خودش میرفته واسه از هیسپان تیوی اسپانیایی شما بگیرید تا اسرائیل تا عراق 50 تا تلویزیون به هر زبانی راه مینداخته. اگر انگلیس میاد BBC رو تقویت میکرد، آمریکا وایس آمریکا راه مینداخت، یک کشوری میومد نمیدونم تلویزیون راه مینداخت، اسرائیل یه چیزی می‌خواست بندازه، زمین و زمان رو به هم مینداخت. خودش مدام به سفارتخانه‌ها حمله میکرد. اگه توی کشوری معترضان مخالفان جمهوری اسلامی یه دونه سطل رنگ می‌ریختن رو در سفارت، زمین و زمان رو به هم مینداخت. خودش به همه گروه‌های تروریستی حمایت میکرد. اگر فرانسه مدال افتخار به این روشنفکر ایرانی میده، میگه واقعا مداخله در امور داخلی ایران هست. اگر اتفاق بیفته، یعنی که قرار باشه کسی حمایت بکنه از گروه تروریستی ایرانی برخلاف ادعای جمهوری اسلامی که میگفت قبلا هم هست، اون موقع نظم پارادایم امنیتی منطقه عوض میشه. اون موقع شاید علی خامنه‌ای بفهمه ماست چقدر کره داره، شاید هم نه، قدرت و اصرارش بر نظامیگری بیشتر بشه. منتها هر چی که هست و هر اتفاقی خواهد افتاد، پارادایم امنیتی منطقه به کلی دگرگون خواهد شد. اگه یه جمله دیگه بگم، سالها گروه‌های مخالف شبه نظامیان مخالف جمهوری اسلامی حتی در تلویزیون‌ها به صراحت میگفتن که آقا ما میگیم همچنان که جمهوری اسلامی ایران میره مثلا به حزب الله پول میده، کشور غربی هم باید به مخالفین جمهوری اسلامی کمک بکنه. منتها هیچ وقت قبول نمی‌کردن. حالا اگر چنین اتفاقی بیفته، حمایت از این جور گروه‌ها رسوخ بزرگترین تهدید امنیتی علیه جمهوری اسلامی خواهد بود و بزرگترین تهدید علیه روایت تبلیغاتی حکومت که خودش رو جزیره ثبات منطقه مینامه. ممنونم. مهدی مهدوی آزاد، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی از بن آلمان. شورای حقوق بشر سازمان ملل متحد با تصویب قطعنامه مأموریت جاوید رحمان، گزارشگر ویژه حقوق بشر سازمان ملل در امور ایران و کمیته حقیقتیاب این سازمان رو در مورد سرکوب معترضان ایران برای 1 سال دیگه تمدید کرد. در جریان رأیگیری 24 کشور عضو شورای حقوق بشر سازمان ملل در مقر این شورا در ژنو برای تمدید این مأموریت‌ها رأی موافق دادند. به 8 کشور رأی مخالف، چین، سودان، کوبا از جمله کشورهایی بودند که به تمدید این مأموریت‌ها رأی منفی دادند. کشورهایی مثل امارات، قطر، کویت و هند هم به این قطعنامه رأی ممتنع دادند. پیشنویس این قطعنامه توسط کشورهایی مثل آلمان و آمریکا به شورای حقوق بشر سازمان ملل ارائه شده بود. در این قطعنامه دلیل تمدید مأموریت کمیته حقیقتیاب شواهد بسیار در مورد نقض حقوق بشر در اعتراضات 1401 و به ویژه در رابطه با زنان و کودکان ذکر شده. بر اساس این قطعنامه کمیته حقیقتیاب و احمد شهید هر دو باید گزارششون رو در 58مین جلسه شورای حقوق بشر ارائه کنند. این قطعنامه از جمهوری اسلامی هم خواسته تا زمینه همکاری با جاوید رحمان
گزارشگر ویژه و کمیته حقیقتیاب رو فراهم کنه و در مسیر دسترسی به اطلاعات مورد نیاز سنگ‌اندازی نکنه. مرسده شاهینکار و سیما مرادبیگی از آسیب دیدگان اعتراضات سراسری 1401 از آلمان و شاهد علوی همکارم اینجا در استودیو با ما هستند. با شاهد شروع میکنم. چقدر حائز اهمیت هستین تمدید مأموریت‌ها؟ این تمدید مأموریت حائز اهمیت هست در درجه اول به خاطر اینکه یک پیروزی هست برای گفتمان حقوق بشری در ایران. تلاش‌های زیادی شد در این فاصله بعد از اینکه در واقع گزارش سال گذشته ارائه شد. هم کمیته حقیقتیاب هم گزارشگر ویژه جمهوری اسلامی هم تلاش زیادی کرد، لابی زیادی کرد با این استدلال که این نیاز نیست. کشورهایی هم که فکر می‌کردن این بار مالی اضافه‌ای هست یا مایل نبودن با این استدلال که خب گزارش تهیه شده، مستندسازی شده، دیگه نیازی به این هزینه‌های اضافه نیست. اما عملاً این استدلال مطرح بود که جمهوری اسلامی کماکان تونسته به بخشی از کشورها دست کم در رابطه بین‌المللیش این ادعا رو بفروشه که اونچه که رخ داده اون چه نیست که مخالفینش، منتقدینش، روزنامه‌نگار، رسانه‌های در خارج از ایران میگن. و اینکه از اون طرف مقابل میگفت که فقط این نیست که جمهوری اسلامی کار رو کرده، مسئله اینه که این سرکوب سیستماتیک نظاممند ادامه داره و برای همین ادامه مستندسازی ضروری هست. یعنی اونچه که مستند شده فقط بخش کوچکی از اون چه هست که معترضین و منتقدین و مخالفین در 1401 ایران تجربه کردن، بخش بزرگترش مونده و این مستندسازی ها لازمه، چون این در نتیجه این در واقع مانیتور کردن، مستند کردن، گفتگو کردن، اون حقایقی به دست میاد که میتونه هم جمهوری اسلامی رو بعداً در دادگاه بین‌المللی پاسخگو بکنه، هم که کار رو برای سرکوب در ایران دشوارتر بکنه. خانم ها شاهینکار و مرادبیگی، شما هر دو آسیب دیده همین اتفاقات در ایران هستید و به گمانم و از هر کسی دیگری نزدیکتر به آنچه که داره اتفاق میفته. چقدر برای شما مهم هستش تمدید مأموریت این نهادها و اینکه چقدر میتونه کمک بکنه به مستندسازی اتفاقاتی که بر افرادی مثل شما رفته؟ سلام خدمت شما و بینندگان عزیز. خب این موضوع خیلی مهم هست، چون جمهوری اسلامی تمام تلاشش رو اونجا میکردش که ثابت بکنه که ما فقط این موضوع جنبش زن زندگی آزادی یک هشتگ بوده و اصلا مهم نبوده و کشتاری انجام نشده و یک سری به قول خودشون اغتشاشگر بودن و باعث این موضوع شدن و خب حضور ما اونجا خیلی مهم بودش و اون مستنداتی که جمع آوری شده، بیش از 2000 پرونده جمع آوری شده که جمهوری اسلامی جنایت انجام داده و کشتار خیلی عظیمی انجام داده و خب این موضوع باعث شدش که به قول گفتنی ثابت بشه که جنایت انجام داده و ما طی اون صحبت‌هایی که داشتیم اونجا و صحبتی که کردیم گفتن که این روند زمان میبره، شاید 1 سال بیشتر زمان ببره، ولی مهم اینه که ادامه دار باشه و استوب نشه. خانم مرادبیگی، چقدر برای شما هم سخت بود، چه از نظر اداری چه از نظر احساسی، تشریح آنچه که بر شما گذاشت برای مستندسازیش در این کمیته ها؟ درود بر شما. لازم میدونم که تبریک بگم به همه خانواده دادخواه، آسیب دیدگان، همه فعالین. سخت بودن که واقعا خیلی سخت بود، هم برای من هم مخصوصا برای کسانی که از داخل ایران شهادت دادن و اینکه به عنوان کسایی بودیم که ما از دل مردم ایران اومدیم بیرون، توی همین خیابون‌های ایران ما تیر خوردیم و چیزی که در رسانه‌ها بازتاب داده شد واقعا گوشه خیلی کوچیکی از جنایت‌های جمهوری اسلامی بود و خوشحالیم که تونستیم بازتاب بدیم، صدای مردممون باشیم و وظیفه‌مونه هر چقدر سختی باشه همه ما بچه‌های آسیب دیده، همه فعالین، همه تلاشمون رو میکنیم و با اتحاد هم، با کنار بودن، در کنار هم بودنمون قدرتمون بیشتر بشه، چون که 1 مورد، 2 مورد، 10 مورد، 20 مورد نیستیم که بتونه ما رو انکار کنه و چیزیه که جنایت‌های جمهوری اسلامی مثل روز روشنه و نمیتونه انکارش کنه و تا وقتی که به پای میز محاکمه نکشونیمش واقعا دست بر نمیداریم، چون که خونهایی که ریخته شد، جان جوانهایی که گرفته، اعدامهایی که همچنان ادامه داره، فعالینی که توی زندان هستن و تحت فشار هستن، مردم ایران. امیدوارم و مطمئنم که روزی میرسه که جوابگوی همه جنایت‌هاش باشه جمهوری اسلامی.
خانم شاهینکار، شما چقدر امیدوار هستید که این روند دادخواهی به نتیجه مطلوب برسه؟ ما خیلی امیدوار هستیم که حالا طی اون جلسه خصوصی که با اعضای کمیته حقیقتیاب داشتیم، خب وقتی ما با اونجا به عنوان نمونه‌های شاهدای زنده هستیم حضور داشتیم، صحبت کردیم، خیلی بیشتر تحت تاثیر قرار گرفتن و خب خودشون هم میدونن که جمهوری اسلامی خیلی جنایت کرده علیه مردمش و ما اینو گفتیم که اگه جمهوری اسلامی این قدرت رو داشته باشه توی دنیا، همونطور که مردم خودش رو سرکوب کرده و جوانهای کشورش رو کشته، اگه قدرت بیشتری هم دستش بیاد قطعاً میتونه این جنایت رو علیه مردم کشورهای دیگر هم انجام بده. پس از الان باید جلوش گرفته بشه. حتی اگه از قبل هم این موضوع پیگیری میشدش، طی سالهای قبل جنایتایی که جمهوری اسلامی برای مردم خودش انجام داده اگه پیگیری میشد، الان تو این وضع نبودیم و باز هم کشته نمیدادیم و افرادی مثل من آسیب دیده از یک چشم یا دو چشم نمیشدن و خب خودشون به این نتیجه رسیدن که این موضوع رو باید ادامه بدن و یک جا جلوی این جنایت وایستن و بتونن یک حکومتی که دیکتاتور هستش جلوش وایستن و محکومش کنن. ممنونم از هر دوی شما، مرسده شاهینکار و سیما مرادبگی از آلمان و همکارم شاهد علوی اینجا در استودیو. در سالهای اخیر فعالان سیاسی تلاش‌های زیادی کردند تا سپاه پاسداران جمهوری اسلامی ایران در فهرست سازمان‌های تروریستی اتحادیه اروپا قرار بگیره. امروز هم در پارلمان اروپا همایشی با همکاری حزب ایران نوین برگزار شد که تلاشی برای فشار به دولت‌های اروپایی تا سپاه رو در فهرست گروه‌های تروریستی قرار بدن. همکارم مهران عباسیان از پارلمان اروپا گزارش میده. طی سالهای گذشته، مثلا در 2 سال اخیر، اپوزیسیون ایرانی، مثلا کنشگران سیاسی ایرانی تلاش زیادی کردند که سپاه پاسداران در لیست تروریستی اتحادیه اروپا قرار بگیره. خب بیش از 1 سال از قطعنامه‌ای که پارلمان اروپا تصویب کرد و خواستار شد از شورا و اتحادیه اروپا که سپاه پاسداران رو در لیست تروریستی این اتحادیه قرار بدن میگذره، اما اتفاق مثبتی در این زمینه نیفتاده. اینجا در شهر بروکسل در پارلمان اروپا همایشی برگزار شد با همکاری حزب ایران نوین. سخنرانان در این همایش به اقدامات تروریستی سپاه پاسداران نه در جغرافی ایران بلکه در سرتاسر دنیا اشاره کردند. یکی از سخنرانان، چارلی ویمرز، نماینده پارلمان اروپا، به این اشاره داشت که مماشات با جمهوری اسلامی، با رژیمی که دیپلماسی گروگانگیری داره، باید پایان بگیره و خواستار این شد که روابط دیپلماتیک با جمهوری اسلامی ایران تا آزادی گروگانها قطع بشه. حامد شیبانی راد، دبیر نخست حزب ایران نوین، به این اشاره داشت که رویاهای و جنگ افروزی سپاه پاسداران محدود به جغرافیای ایران نمیشه و رویای جنگ افروزی در سرتاسر دنیا رو به خاطر اهداف خودش داره. آقای خوشنود که دانشیار یکی از دانشگاه‌ها در کشور سوئد هست، اینجا به این اشاره داشت که جمهوری اسلامی ایران خودش خواهان اینه که حملات مسلحانه و حملات تروریستی که در سرتاسر دنیا داره بازتاب داده بشه و بدونن که کار سپاه پاسدارانه، چون اینگونه جمهوری اسلامی ایران میخواد ترس از این رژیم در واقع گسترش پیدا کنه و مردم سرتاسر دنیا و دولت‌های غربی از جمهوری اسلامی به خاطر این اقدامات ترس داشته باشن. حزب ایران نوین سندی رو ارائه داد که در این سند اقدامات مختلف سپاه پاسداران در او ذکر شده. آقای شیبانی راد، دبیر نخست حزب ایران نوین، به این اشاره داشت که اکثر مواردی که در این سند اومده صحبت‌های خود سران سپاه پاسداران هست و با همین صحبت‌ها و با همین مستندات مشخص می‌کنه که سپاه پاسداران یک نیروی تروریستیه. بعد از جلسه در خارج از پارلمان اتحادیه اروپا در شهر بروکسل در میدان لوکزامبورگ، تجمعی از ایرانیان شکل گرفت در حمایت از این اقدام حزب ایران نوین و خواهان این بودند که هرچه سریعتر شورای اروپا و اتحادیه اروپا پاسخ مثبتی به قطعنامه‌ای که در پارلمان اروپا تصویب شد و سپاه پاسداران رو در لیست تروریستی قرار بدن. مهران عباسیان، پارلمان اروپا، بروکسل.
ارتش اسرائیل یک روز بعد از فراخوان نیروهای ذخیره و تقویت سامانه‌های دفاع هوایی پنجشنبه اعلام کرد مرخصی‌های همه واحدهای نظامی کشور لغو شده. رویترز میگه ساکنان تل‌آویو و خبرنگاران مستقر در این شهر روز پنجشنبه از اختلال GPS خبر دادند. بنا به گزارش ارتش اسرائیل برای دفع موشک‌های هدایت شونده این سامانه موقعیت‌یابی رو مختل کرده. ارتش اسرائیل بعد از اون در حال آماده باش قرار گرفته که جمهوری اسلامی اسرائیل رو مسئول کشته شدن 2 ژنرال و 5 مشاور نظامی سپاه پاسداران در دمشق دونست. مقامات و رهبر جمهوری اسلامی گفتن اسرائیل رو پشیمان میکنن. حمله روز دوشنبه به کنسولگری ایران در دمشق چشمگیرترین حمله به منافع ایران در سوریه است. اقدامی که به طور گسترده به اسرائیل نسبت داده شده و دولت اسرائیل اون رو تایید یا تکذیب نکرده. در تهران روزنامه کیهان که زیر نظر علی خامنه‌ای منتشر میشه از قطعی بودن پاسخ ایران به کشته شدن فرماندهانش نوشته و گفته این پاسخ باید فوری باشه. کیهان با اشاره به آماده باش اسرائیل گفته ایران به صورت غافلگیر کننده به مواضع اسرائیل حمله کنه. جو بایدن و بنیامین نتانیاهو هم در گفتگوی تلفنی روز پنجشنبه در مورد تهدیدات علنی ایران علیه اسرائیل بحث کردند. بیانیه کاخ سفید میگه رئیس جمهوری آمریکا تایید کرده که قویاً از اسرائیل در برابر این تهدیدها حمایت میکنه. سخنگوی دولت اسرائیل هم ساعتی پیش اعلام کرد این کشور برای هر سناریویی آماده است و با قدرت به هر گونه تلاش برای حمله پاسخ میده. ایران خواهان نابودی دولت اسرائیل است و در 6 ماه گذشته فعالانه برای بی‌ثبات کردن منطقه تلاش کرده. اسرائیل برای هر سناریویی آماده است. ما با قدرت به هر تلاشی برای حمله به خود پاسخ خواهیم داد. هیچ کس نباید تردیدی داشته باشد که در موازنه قدرت استراتژیک خاورمیانه ایران و نیروهای نیابتی آن از جمله حزب الله، حماس و حوثی‌ها به راستی عوامل آشوب و بی‌ثباتی‌اند. همکارم بابک اسحاقی از تل‌آویو جزئیات بیشتری از آماده باش نیروهای نظامی و واکنش مردم اسرائیل به تهدیدهای جمهوری اسلامی داره. پس از تهدیدات مداوم جمهوری اسلامی برای انتقام گیری از اسرائیل پس از کشته شدن 7 تن از افسران و افراد ارشد سپاه قدس در سوریه، امروز یوآو گالانت وزیر دفاع اسرائیل اعلام کرد که در این رابطه تشکیل جلسه خواهد داد و به بررسی این مسئله خواهد پرداخت. در کنار اون یک منبع بلندپایه رسمی ایرانی هم به رویترز گفته که جمهوری اسلامی ایران مجبور هستش که واکنش نشون بده، واکنش تندی نشان خواهد داد، اما این واکنش محدود و با هدف جلوگیری و بازدارندگی خواهد بود. در کنار این شهروندان اسرائیلی هم در پی این تهدیدات به سوپرمارکت ها در شهرهای مختلف هجوم آوردن و به تهیه مواد غذایی، آب و ژنراتور برق و دیگر مواد لازم برای جنگ پرداختن. در پی این نگرانی ها بود که فرماندهی پشت جبهه اسرائیل گفت که لازم نیست که در حال حاضر شهروندان واکنشی در این رابطه نشان بدهند، اما شهرداری های تل‌آویو و بسیاری از شهرهای دیگر در مرکز کشور بدون اعتنا به این مسئله اعلام کردند که پناهگاه ها را خواهند گشایید و در این رابطه به اعمالی که لازم هستش دست خواهند زد. اما سخنگوی ارتش اسرائیل دانیل هاگایری میگوید که دستورات پشت جبهه فعلا به قوت خود باقی هستش. این بدان معنا هستش که نیازی به خرید ژنراتور و ذخیره مواد غذایی و بیرون آوردن پول نقد وجود نداره. او افزود که اسرائیل آماده همه سناریوها هستش. هواپیماهای اسرائیل بر فراز آسمان آماده هستند. اما در کنار اون در جبهه‌های شمالی هم آماده باشه مرحله بالا اعلام شده و همچنین نیروهای ذخیره پدافندهای هوایی اسرائیل هم به خدمت فرا خوانده شدند. همچنین اعلام شد که سربازانی که امروز در جبهه‌ها هستند به مرخصی و تعطیلاتی که برای اونها در نظر گرفته شده نخواهند رفت. همه اینها برای احتمال به واکنشی هستش که جمهوری اسلامی ایران ممکن هستش که نشون بده، یا پرتاب موشک از داخل ایران یا پرتاب موشک و پهپاد از طریق نیروهای پروکسی خودش و یا سناریوی آخر حمله به یکی از سفارتخانه‌های اسرائیل در سراسر جهان. بابک اسحاقی، اسرائیل.
مهر جاودانفر تحلیلگر مسائل اسرائیل از تل‌آویو به ما پیوسته. آقای جاودانفر، حدس می‌زنم طبیعی هستش که اسرائیل خودش رو برای هر شرایطی آماده بکنه، اما واقع گرایانه چقدر الان اونجا در اسرائیل به نظرتون نگران یک حمله مهم و کشنده احتمالی از سمت تهران هستن؟ نگران هستن، باعث نگران باشن. فردا روز قدس هستش، روزی هستش که جمهوری اسلامی ایران معمولاً تظاهرات‌های ضد اسرائیلی را میندازه و بعد از تحولات اخیر در دمشق و بعد از حمله‌ای که به اسرائیل نسبت داده شد به احتمال زیاد فردا موعد حمله یا خود جمهوری اسلامی یا یکی از گروه‌های نیابتیش خواهد بود و دولت اسرائیل الان در یک جنگ، ما از 7 اکتبر در یک جنگی هستیم با حماس و حزب الله که می‌دونیم جمهوری اسلامی ایران پشت اون وایساده. ما نمیدونیم آیا جمهوری اسلامی میدونستی که حالا حماس بخواد حمله بکنه 7 اکتبر یا نه، ولی میدونستیم که در سوریه و در ایران بر اساس گزارش‌های نیویورک تایمز و وال استریت جورنال این نیروها تمرین دیده بودن، تعلیمات دیده بودن. پس این جنگی هستش که از اون که شروع شده، که جنگی هستش که در اسرائیل علیه گروه‌های نیابتی ایران بوده و الان وارد این مرحله جدیدی شده و اسرائیل بایستی مراقب باشه، بایستی مواظب باشه و بایستی آماده باشه برای اینکه بایستی یک استراتژی اسرائیل رو واقعا اتخاذ بکنه که برای جمهوری اسلامی ایران ادامه حمایت از این گروه‌ها رو سنگین‌تر بکنه و به نظر میاد که یکی از اهداف حمله نسبت داده شده به اسرائیل در دمشق بوده. آقای جاودانفر، خودتون در تحلیلاتون چقدر واقعا اگر بین 0 تا 100 بخواید احتمال میدید روی مستقیم ایران و اسرائیل؟ سوال سختی هستش. ببینید مسئله اینجاست که جمهوری اسلامی ایران میدونه که مسئله اینجاست که اقتصاد ایران خیلی میتونه ضرر بخوره اگه واردی که اگه بخواد حمله مستقیم به اسرائیل بکنه. ولی ما این فکر رو می‌کردیم قبل از 7 اکتبر که حماس هم هیچ وقت به اسرائیل حمله نخواهد کرد، چون اگه حماس حمله بکنه به اقتصاد غزه صدمه بسیار بزرگی وارد خواهد شد. پس چجوری الان میتونیم مطمئن باشیم که جمهوری اسلامی ایران مثل حماس نخواد دوباره یه همچین حمله بکنه؟ اشتباه کردیم در مورد حماس، میتونیم در مورد جمهوری اسلامی ایران هم اشتباه بکنیم. ولی فرق بزرگی وجود داره بین حماس و جمهوری اسلامی ایران. حکومت در ایران جنگ 8 ساله عراق رو گذرون. اونها میدونن که جنگ رو شما نمیتونید با شعار خالی بتونید مدیریت بکنید. احتیاج به اقتصاد قوی داره و الان ما میبینیم که متاسفانه برای هموطنان عزیز ایرانی میگم 60% تورم غذایی، مواد غذایی، خوراک، ببخشید 84% تورم مسکن، الان تومن افتاده به 63,000 تومن به دلار و بر اساس تجربات جمهوری اسلامی از این جنگ به نظر میاد که احتمال اینکه بخواد واقعا وارد یک جنگ مستقیم با اسرائیل باشه کم باشه به خاطر تجربه‌ای که کسب کرده و البته بعد از چنین جنگی هم با حماس هم این تجربه رو کسب کرده که نمیتونه اقتصاد خودش رو کاملا قربانی سیاست‌های ایدئولوژیک بکنه. ممنونم از شما. مهر جاودانفر، تحلیلگر مسائل اسرائیل از تل‌آویو. روزنامه واشنگتن پست نوشته دولت بایدن انتقال هزاران بمب دیگه به اسرائیل رو تصویب کرده. واشنگتن پست به نقل از مقامات آمریکایی نوشته وزارت خارجه آمریکا انتقال بیش از 1000 بمب MK82 و بیش از 1000 بمب MK80 رو تصویب کرده. مجوز انتقال همه این بمب‌ها چند سال پیش از آغاز جنگ بین اسرائیل و حماس از سوی کنگره داده شده بود. با توجه به تاییدیه وزارت خارجه آمریکا، احتمالاً تحویل این بمب‌ها تا سال 2025 صورت نمیگیره. آنتونی بلینکن، وزیر خارجه آمریکا، گفته تهدیدهای منطقه‌ای علیه اسرائیل از سوی ایران و حزب الله علت این انتقالات و هدف از اونها بازدارندگیه. ساعتی پیش جو بایدن رئیس جمهوری آمریکا با بنیامین نتانیاهو نخست وزیر اسرائیل برای نخستین بار در پی حمله مرگبار به امدادگران در غزه گفتگو کردند. کاخ سفید پیشتر با توصیف اینکه بایدن از این حمله خشمگین و عمیقاً ناراضیه، اما تاکید کرد رئیس جمهوری هیچ تغییر اساسی در حمایت قاطع واشنگتن از اسرائیل در درگیری علیه شبه نظامیان حماس ایجاد نکرده. آنتونی بلینکن وزیر خارجه آمریکا هم ساعتی پیش در میان وزرای خارجه کشورهای عضو ناتو گفت اگر تغییراتی که واشنگتن انتظار داره را از سوی اسرائیل نبینه، در سیاست آمریکا تغییراتی خواهد آمد.
رئیس جمهوری بایدن لحظاتی پیش با نخست وزیر نتانیاهو گفتگو کرد. دو رهبر در مورد وضعیت غزه بحث کردند. رئیس جمهوری تاکید کرد که حملات به کارکنان سازمان‌های بشردوستانه و وضعیت کلی بشردوستانه غیر قابل قبوله. او روشن کرد که اسرائیل باید یک سری اقدامات خاص، مشخص و قابل اندازه‌گیری برای رسیدگی به آسیب‌های غیر نظامیان، رنج‌های انسانی و ایمنی امدادگران را اعلام کند. او تصریح کرد که سیاست آمریکا در قبال غزه با ارزیابی ما از اقدام فوری اسرائیل درباره این اقدامات تعیین کننده خواهد بود. او همچنین تاکید کرد که آتشبس فوری برای تثبیت و بهبود وضعیت انسانی و محافظت از غیر نظامیان بیگناه ضروری است و از نخست وزیر نتانیاهو خواست تا مذاکره کنندگانش را قادر سازد تا بدون تأخیر به توافق برسند تا گروگانها را به خانه بازگردانند. دو رهبر همچنین در مورد تهدیدات علنی ایران علیه اسرائیل و مردم اسرائیل بحث کردند. رئیس جمهور بایدن بار دیگر بر حمایت قوی آمریکا از اسرائیل در برابر این تهدیدات و تعهد ما به امنیت اسرائیل تاکید کرد. در حال حاضر در غزه هیچ اولویتی بالاتر از حفاظت از غیر نظامیان، افزایش کمک‌های بشردوستانه و تضمین امنیت کسانی که آن را تأمین می‌کنند وجود ندارد. اسرائیل باید درباره این موارد اقدام کند. CNN در گزارش نوشته اسرائیل برای شناسایی اهداف بمباران در غزه از هوش مصنوعی استفاده میکنه. گزارش مشترک مجله اسرائیلی 972 در واقع پلاس 972 که پیش شماره این کشوره و رسانه لوکال کال به نقل از 6 افسر اطلاعاتی اسرائیل که در استفاده ارتش از هوش مصنوعی نقش داشتن نوشته سیستم هوش مصنوعی لاوندر با میزان خطای 10% مجموعی از داده ها رو پردازش میکنه تا اهداف مرتبط با حماس و جهاد اسلامی فلسطین رو شناسایی کنه. این منابع گفتن این سامانه که توسط واحد 8200 نیروی اطلاعاتی ارتش اسرائیل ایجاد شده اهدافی رو در دسته‌بندی‌های خاص تعیین و تعداد تخمینی غیر نظامیانی که ممکنه کشته بشن رو هم ارزیابی میکنه. در حالی که این منابع گفتن اسرائیل به ویژه در آغاز تشدید درگیری‌ها در نوار غزه اجازه کشتن تعداد زیادی از غیر نظامیان فلسطینیین رو صادر کرده، ارتش اسرائیل اما در بیانیه گفته طبق دستورالعمل‌هاش هنگام حمله ارزیابی میکنه که مزیت نظامی و خسارات جانبی حمله مورد نظر چقدره. بیانیه میگه اگر تلفات غیر نظامیان در مقایسه با منفعت نظامی حمله بیشتر باشه حمله انجام نمیشه. ارتش گفته سیستم‌های اطلاعاتی صرفاً ابزاری برای تحلیلگران در فرایند شناسایی هدفن تا اونها بررسی‌های مستقلی برای مطابقت این اهداف با قوانین بین‌المللی و محدودیت‌های اضافی در دستورالعمل‌های ارتش اسرائیل انجام بدن. حسین آریان تحلیلگر امور نظامی و راهبردی از نیوکاسل با ماست. آقای آریان، چقدر این سامانه‌های هوش مصنوعی که ازش صحبت می‌کنن واقعا روی زمین در عمل داره کمک می‌کنه به اسرائیل به خصوص در این بخش کاهش تلفات غیر نظامیان یا بخشش واقعا نمایش است و بیشتر تبلیغاتی؟ خب هوش مصنوعی در ساخت تسلیحات به اسرائیلی و همینطور در تکنولوژی مربوط به شناسایی اهداف نقش مهمی رو بازی میکنه، اما با توجه به گزارش این وبسایت خبری لوکال کال و همینطور روزنامه آنلاین پلاس 972 و صحبت‌هایی رو که واقعا این افسرهای اطلاعاتی کردن نشون میده که واقعا اسرائیل برخلاف اون چرا که میگه واقعا نگرانی زیادی در مورد تلفات غیر نظامیان نداشته. ما در جایی در گزارش میخونیم که در هفته‌های اول که در اون فضای به حساب بسیار احساسی در اسرائیل گفته بودن که تلفات جانبی بین 15 تا 20 نفر غیر نظامی برای هدف قرار دادن یک عضو رده پایین حماس اشکالی نداره، تا 100 نفر هم اشکالی نداره اگه هدف مورد نظر یه افسر رده بالای حماس باشه. به همین جهتی که واقعاً تعداد کشته شدگان غیر نظامیان رفته بالا. این رو خیلی راحت میشه در اون فضای احساسی و اظهارات مقام‌های اسرائیلی دید. برای نمونه خیلی کوتاه میگم، همون فضا دانیل هگاری سخنگوی ارتش اسرائیل گفته بود که تا به حال ما صدها بمب روی غزه فرو ریخته ایم و در این ارتباط توجه خاص ما
به آسیب رسانی است، نه دقت. بنابراین این نشون میده که اسرائیل که غافلگیر شده بود و نیاز داشت که واقعا یک واکنش سریع نشون بده و قاطع نشون بده، زیاد پاپی واقعا تلفات غیر نظامیان نبوده، گرچه ادعا میکنه که به حساب تحلیل نهایی اون چرا که این واحد مدیریت هدفگیری ارتش اسرائیل داره انجام میده، تصمیم نهایی با افراد نظامی است و اینکه قوانین بین المللی رو ما ازش تبعیت میکنیم که به باور من چون این چیزی نیست. در موارد بسیار زیادی اینا زیر پا گذاشته شده. ولی به هر حال فشارها هم داره به اسرائیل خیلی زیاد میشه. همین الان میبینیم این نهادی که کمک‌های بشردوستانه رو به غزه می‌برد و نیروهاش کشته شدن چقدر انتقادات زیادی به همراه داشت. همین امروز ساعتی پیش به آقای بایدن با بنیامین نتانیاهو صحبت کرده، پیش از این هم مقامات آمریکایی اعتراضشون رو نشون دادن. به نظر میرسه که اون کارت سبزهای نسبتاً بی‌پایانی هم که اسرائیل از سمت آمریکا داشت داره به پایان میرسه، یا دست کم یک کشتارهایی از سمت مقامات آمریکایی متوجه اسرائیل داره میشه. چقدر اون به نظرتون میتونه تاثیر بذاره روی عملیاتی که اسرائیل انجام میده در غزه؟ آمریکا به باور من، این پیشتر هم گفتم، هیچ اختلافی با اسرائیل اختلاف اساسی نداره در استراتژی و کاری رو که داره در نوار غزه انجام میده. اصلا هیچ میدونی نظر خاصی نداره. تنها اختلاف که حالا با توجه به فشارهای بین المللی، با توجه به هر حال سر و صداهایی که در جای جای دنیا بلند شده و با توجه به کمپین انتخاباتی در خود داخل آمریکا، تنها اختلاف سر تاکتیکه و در اینجاست که بایدن داره به حساب فشار میاره به اسرائیل که در اجرای عملیات تجدید نظر بکنه، از روش‌های کلاسیک برای حمله به ویژه به جنوب غزه استفاده نکنه که تعداد ضایعات غیر نظامی بالا نره. به نظر میرسه که با توجه به این اختلافاتی که بین نتانیاهو و همینطور بایدن بوده به یک نتیجه رسیدند و در جایی من خوندم که اسرائیل گفته که نگرانی‌های آمریکا را مد نظر قرار خواهد داد. یک نکته ای رو که در مورد این هوش مصنوعی بگم، یک نکته اساسی در این هوش مصنوعی اصلا استفادهش تو اسرائیل یا هر جای دیگه تعهدات قانونی و مسئولیت‌های اخلاقی در جنگه. این رو نمیشه واقعا واگذار کرد به هوش مصنوعی. هوش مصنوعی داده ها رو پردازش میکنه خیلی سریع، ولی در نهایت این افراد هستن که تصمیم میگیرن و در این شرایط خاص در غزه دستور از بالا چنان بوده که واقعا روشن از این گزارش که زیاد پاپی تلفات غیر نظامیان نباشند و تا اونجایی که میتونن خسارات شدید وارد بکنند و با توجه به تمرکز جمعیت در غزه و اون فضای احساسی که پیشتر گفتم، یعنی نمیشد پیش بینی کرد که واقعا ضایعات غیر نظامی پایین باشه. به همین جهت حول و حوش بیش از 30 و چند هزار نفر کشته شدند. ممنونم از شما حسین آریان، تحلیلگر امور نظامی راهبردی از نیوکاسل. وزارت خزانه‌داری آمریکا روز پنجشنبه تحریم‌های جدیدی رو علیه شبکه حمل و نقل دریایی یک شرکت اماراتی وضع کرده. دفتر کنترل دارایی‌های خارجی وزارت خزانه‌داری آمریکا میگه شرکت اوشن لینک مریتایم صدها میلیون دلار کالا برای ستاد کل نیروهای مسلح ایران جابجا کرده. وزارت خزانه‌داری 13 کشتی باری این شرکت رو تحت تحریم قرار داده و در وبسایتش نوشته این شرکت اماراتی به شدت در حال حمل و نقل کالا برای ایران بوده. در همین حال 13 سناتور جمهوری‌خواه در نامه‌ای به وزارتخانه‌های خارجه و خزانه‌داری آمریکا خواستند تا دولت بایدن مشخص کنه که در چند ماه آینده چه میزان از پول ایران از طریق معافیت از تحریم‌ها که به عراق اجازه میده پول خرید برق رو از طریق کشورهای ثالث به ایران منتقل کنه قابل دسترسی خواهد بود. کاخ سفید این معافیت رو حدود 3 هفته پیش و چند روز قبل از انقضاش تمدید کرد.
خب بریم به کنگره آمریکا همراه بشیم با همکارم آرش علایی و همینطور اینجا در استودیو هم آرش آرامش تحلیلگر مسائل آمریکا، حقوقدان و کارشناس امنیت ملی به ما پیوسته. آرش، تقریبا هفته‌ای نیستش که تحریم‌های این چنینی وضع نشه. چه می‌دونیم در مورد این تحریم جدید؟ بله، همونجور که تو گفتی در طول چند هفته اخیر که دیدیم که دولت بایدن مخصوصا وزارت خزانه داریش شدت داده است اعلام تحریم‌های جدید علیه یا گروه‌های نیابتی جمهوری اسلامی یا شبکه‌هایی که به این گروه‌های نیابتی کمک می‌کنن، سلاح می‌فرستند یا حواله‌های پولی و بانکی می‌فرستند یا در این مورد در حمل و نقل کالا کمک می‌کنن. نکته جالب در مورد این داستان این است که ما می‌بینیم امریکایی‌ها رفتن سراغ یک شرکت اماراتی. من یکی دو هفته پیش هم اینجا با یکی از استافرهای تو کنگره داشتم صحبت می‌کردم. اون موقع در کنگره داشتن صحبت می‌کردن راجع به اینکه در امارات متحده عربی الان یک وضعیتی وجود دارد که به قول ایرانی‌ها میگویند هم از توبره می‌خورن هم از آخر، هم از یک طرف با ایالات متحده آمریکا متحد هستند و میگویند می‌خواهند در واقع متحد آمریکا بمانند و از اون طرف می‌بینیم پشت سر هم با جمهوری اسلامی معاملات مختلف انجام میدن. شرکت‌های اماراتی کار حمل و نقل کالا انجام میدن. بعضی از بانک‌های اماراتی که میان پول‌های جمهوری اسلامی رو جابجا میکنن و از این طریق سود میبرن. اونجا هم در موردش اشاره شده بود و الان هم می‌بینیم که وزارت خزانه داری رفته است به سمت این شرکت اماراتی، شرکتی که میگوید حداقل در 13 تا از کشتی‌هاش برای حمل و نقل کالا برای ستاد در واقع نیروهای مسلح جمهوری اسلامی فعالیت می‌کردند. در واقع واسه ارتش جمهوری اسلامی ایران خیلی هم واضح برای دو تا شرکت خصوصی هم به نظر می‌آید از طریق تانکر به تانکر اینها یک سری موادهای نفتی یا پتروشیمی جابجا کردن. به هر صورت وزارت خزانه داری میگوید این 13 تا کشتی رو تحریم کرده است. این شرکت اماراتی رو هم به لیست تحریم‌ها اضافه کرده است و انتظار می رود که همینجوری در طول چند هفته آینده هم ما شاهد باشیم که آرام آرام وزارت خزانه داری دولت بایدن این تحریم های علیه ایران رو صفر کند. آرام آرام روند فرستادن کالا، روند فرستادن دلار به ایران رو ببندد و همینجور که می بینیم قیمت دلار هم در ایران رو به سعودی دارد. و یه اشاره هم بکنم به این 13 جمهوری خواهی که اعتراض کردن، چه میگن دقیقاً؟ حرف اونها چه است؟ همونجور که شما گفتید 3 هفته پیش وزارت خارجه بایدن معافیت خرید برق رو از طرف عراق تمدید کرد. این معافیتی است که بارها در دوره ترامپ هم تایید شده بود. مسئله اصلی این است که اگر عراق، امریکایی‌ها میگویند این برق رو از ایران نخرد با مشکل مواجه خواهد شد، اما مدت‌های زیادی است که عراق مشکل برق دارد. خیلی هم میگویند خیلی خب اگر عراق مشکل برق خریدن از ایران دارد چرا به خود عراق اجازه نمیدهید که به نیروگاه بسازد، از ایران هم راحت شد یا از عربستان سعودی برق خریداری کنند. از جاهای دیگه هم هستن کشورهایی که بتونن برق بخرن. ولی به هر جهت این 13 سناتور که همشون جمهوری خواه هستن، سناتور تیم اسکات به ابتکار ایشون این نامه نوشته شده است. تیم اسکات خیلی نزدیک است به دونالد ترامپ، میگویند احتمال دارد که بخواهد معاون رئیس جمهوری بشه در دوره بعدی ترامپ اگر قرار باشه رئیس جمهوری بشه. و 13 تا سناتور امضا کردن. از وزارت خارجه پرسیدن میزان این پولی که جمهوری اسلامی قرار است در بیارد رو بگیرد، در هر ماه یک گزارشی ارائه بدهد که چقدر پول حالا به حساب خزانه داری جمهوری اسلامی ریخته می شود یا اگه قرار هست در یک بانکی ریخته بشه، این میزان پول چقدر است. ممنونم از آرش علایی، خبرنگار ما در کنگره آمریکا. و آرامش، مشکل تعداد تحریم به نظر نمیاد دیگه ایالات متحده آمریکا داشته باشه. تقریبا هر نهادی رو که فکر بکنیم، نهادهای عمده جمهوری اسلامی تحریم هست. شرکت‌های بین‌المللی هم که در کشورهای مثل امارات فعالیت میکنن هر از گاهی تحریم میکنن، ولی باز میبینیم که به نظر میاد یک روزنه‌های وجود داره که از اونها تحریم‌ها رو دور میزنن. چقدر این تحریم‌ها میتونن نقش مؤثر داشته باشن اگر دائما این حفره‌ها در نقاط مختلفی باز بشن و ایران بتونه فرار کنه از اونها؟ نکته کلیدی این گزاره اون واژه اگر هست. اگرهاش خیلی مهمه. این واژه رو خیلی شرطی و مشروط میکنه این گزاره رو. اول اینکه به نظر من سیستم تحریم هایی که هست از زمان گذشته یه مقداری شلتر شده به اون گستردگی تحریم هایی که مثلا زمان ترامپ بود یا حتی قبل از اون زمانی که اوباما داشت تیم احمدی نژاد و رهبری رو میکشید
سر میز مذاکره و اون تحریم‌های گسترده بین‌المللی رو گذاشتن و اونها رو عملاً با زانو آوردن سر میز مذاکرات. نه، تحریم‌های الان به اون سفت و سختی نیست. یا دست کم اعمالشون. اعمالش که اصلا نیست، ولی خود مثلا تحریم نفتی آنچنان علیه ایران نیست، به اضافه یعنی اعمالش هم که کاملا طبق لقه. دوم یه مسئله دیگه است. الان جمهوری اسلامی بالاخره یک کشور کوچک محاصره با کوه نیست. دریای خزر هست و او مرز دارد با ترکمنستان، مرز دارد با آذربایجان، مرز دارد با ارمنستان، ترکیه، عراق، خلیج فارس، پاکستان و افغانستان. بعضی از این مرزها خب گسل‌ها یا جاهای بزرگی به قول معروف ناامنن و بازن، اون بحثش شده. ولی خب مرزهای دریایی ایران هم به خصوص مرز خلیج فارس و دریای عمان، اینها هم مرزهایی هستند که با وجود حضور گسترده نیروهای ائتلاف و نیروهای ایالات متحده در اون آبها بازم شما نمیتونید هر شناوری رو متوقف کنید. نکته بعدی ولی مسئله فقط از لحاظ حضور فیزیکیش نیست. در دنیای مدرن دیگه مردم مطلع هستن. شما میتونید با فشار دادن یک دکمه از این ور دنیا مبالغ هنگفتی پول رو منتقل کنید به اون ور دنیا، به اضافه اینکه میتونید برای خودتون قالب سازی بکنید در قالب‌های مختلف زیر صدف و سپرهای مختلف و اشخاص حقیقی یا حقوقی کذایی بسازید، اونها رو متکثر بکنید و سعی کنید گول بزنید اونهایی که دارن اعمال میکنن. بله، بالاخره وزارت خزانه داری ایالات متحده، وزارت خارجه و بازرگانی که اگه بگیم مثلث تحریم ها رو اینها اعمال و نظاره میکنن، به خصوص وزارت خزانه داری، اونها هم از آدمای خیلی باهوش و تحصیل کرده و خبره استفاده میکنن و بالاخره ایالات متحده دسترسی داره به بسیاری از اهرم ها که بقیه کشورها ندارن. ببینید با روسیه چه کرده. حالا میخواستم گفتم روسیه با وجود اینکه اینقدر تحریم، الان هیچ کشوری به اندازه تحریم هم ماهیت، هم تنوع و هم تعداد به اندازه روسیه تحت تحریم نیست، ولی خب کشور بزرگی است، بالاخره یه سری قابلیت‌هایی دارد. کره شمالی سال تحت تحریمه ولی بالاخره اون حکومت هست. من این رو نمیگم تحریم باید همه برداشته بشه، اتفاقا برعکس، شما به یک کشور خاطی رو، یک حکومت یاغی رو مثل جمهوری اسلامی، یک حکومتی که من حتی یک مرحله جلوتر میرم، حکومت فقط یاغی نیست جمهوری اسلامی، حکومتی است به خصوص قوای قهریه‌اش، حکومتی است متوحش، باید باهاش برخورد بشه، باید تنبیهی باشه. شما نمیتونید از مرحله اول بگید بله نه کاری باهاتون نمی‌کنیم، هیچ کاری هم نشد، بریم جنگ. بالاخره حتی برای جلوگیری از یک جنگ گسترده یک سری تنبیهاتی که دنیا میتونه بر علیه جمهوری اسلامی وضع بکنه این تحریم هاست. بیام سر قسمت خود ایالات متحده. به نظر من دولت بایدن به خصوص در سال اول، موقعی که اینها هنوز امید داشتن که بیان سر میز مذاکره، هنوز همین مذاکرات تق و لق برگزاره، ولی تا موقعی که بازم به ماهیت من خیالم از ترامپ هم تخت نیست، ایشون هم بارها گفته که بیام بهتر از دیل بهتر میگیرم و نمیدونم یه شب فلان میکنم و بیسار، و هیچ بعید نیست که اون کاری که با کیم جانگ اون کرد بره با تهران یه عکس هم بگیره و بگه همه چی تموم شد. یعنی از دو طرفین خیالم اصلا و ابدا راحت نیست این قضیه، به خاطر اینکه منافع ملی ایالات متحده رو میره زیر سوال. تا موقعی که جمهوری اسلامی هست امنیت ملی ایالات متحده و متحدین زیر سواله. ولی آقای بایدن و تیمشون سال اول بسیاری از تحریم‌های نفتی رو طبق لغو کردن. الان که این مثلا کشتی رو گرفتن، الان که این کمپانی اماراتی رو تحریم کردن، یا گهگاهی کشتی‌های مختلف یا باربرهای مختلف رو میگیرن، به قول دوست میگفت این پول تو دریا ریخته بشه بهتر از اینه که، یا این منابع یا این مواد تو دریا ریخته بشه بهتره که بره به دست جمهوری اسلامی. چرا؟ هم برای ایالات متحده بهتره، هم برای مردم ایران. برای ایالات متحده بهتره چون این پول به اکثر قریب به اتفاقش تبدیل میشه به فشنگ و خمپاره و تعلیم و تجهیز و تطمیع و تمرین و به قول معروف برای گروه‌های نیابتی یا سپاه پاسداران و گروه و سازمان و سپاه قدس. بخش بسیار اندکیش میریزه پایین که به صرف شاید آبادانی ایران بشه، تازه اون اگر بشه با کل این همه فساد. در مورد خود در مورد ایران هم ببینید بالاخره این حکومت از یک جایی داره میاره که قوای قهریه‌اش رو هم تجهیز میکنه هم تطمیع میکنه. پارسال هنوز از خاطر مردم ایران یادشون نرفته، در سال 2022 میلادی در قرن 21 با همچون توحش حکومت آمد، اول خانم ها برم همه رو زد و لت و پار کرد و کشت و هیچ پاسخگو هم نیست. و نکته آخر، بالاخره هنوز اینجا هم از طیف سیاسی خاصی، ولی خیلی از اونها که اصلا تو سیاست آمریکا دخیل نیستن،
به قول معروف خودشون رو ایرانی ها خیلی علاقه دارن به این که این تحریم ها برداشته بشه، چون فکر میکنن تحریم ها برداشته بشه ایالات متحده دست دوستی دراز بکنه به جمهوری اسلامی، همه چی گل و بلبل میشه. شما فقط سخنهای خامنه ای رو در این 44 سال اخیر یا در این 30 و اندی سالی که رهبر بوده بخونید. موقعی که به ایالات متحده میگه وحشی، به غرب میگه نژاد وحشی، تمام یعنی به عنوان یک رهبر یک کشور و یک حکومت یک غرب رو یک نژاد وحشی میدونه، ایالات متحده رو رئیس و شیطان میبینه. شما میدونید که این بابا با شما کنار نخواهد آمد. در اصل نکته نهایی که می‌خواستم عرض کنم اینه، تا موقعی که این اتفاقات هست شما الان باید ببینید که بالاخره جمهوری اسلامی از این استفاده میکنه، نه فقط از منابع مالی که داره بلکه از منابع دیگه هم که داره برای تطمیع کردن اونهایی که در منطقه باش همیار همراه هستن. گهگاهی هم این پولا به داخل خاک ایالات متحده هم میرسه. یادمون نره بالاخره این حکومت فقط توپ و تانک و مسلسل تو بیروت و دمشق و صنعا نداره، آدم کشاش تو لندن و تو واشنگتن و تو منچستر و تو لیورپول هم هستن. بالاخره با پولی بوده که اینها آمدن اونجا حمله کردن، حمله میکنن و تهدید میکنن جون آدم‌هایی رو که غیر از خبرگزاری هیچ کار دیگه ندارن و وظیفه‌شون خبرگزاری است. ممنونم از شما. آرش آرامش، کارشناس امنیت ملی، اینجا با ما. با ادامه تنش‌ها بعد از حمله اسرائیل به کنسولگری جمهوری اسلامی در دمشق، قیمت دلار در بازار تهران از 64500 تومان هم عبور کرد. قیمت یورو هم به مرز 70000 تومان رسیده و سکه طلا هم به قیمت 46 میلیون تومان. موج تازه بالا رفتن نرخ دلار بعد از تنش اخیر ایران و اسرائیل شروع شد. از طرف دیگه داده‌های رسمی نشون میده پارسال هزینه اجاره بها در تهران بیش از 50% افزایش قیمت داشته. روزنامه دنیای اقتصاد نوشته که اجاره بها در کل ایران هم بیش از 39% افزایش داشته. محمد ماشینچیان، پژوهشگر ارشد حکمرانی در دانشگاه پیتسبورگ از پنسیلوانیا با ماست. آقای ماشینچیان، سال‌هاست که افزایش قیمت ارزها و تورم در ایران بوده و هست، اما به نظر میاد که یک شتاب افسارگسیخته الان پیدا کرده. چقدر این میتونه تهدیدی باشه برای اقتصاد ایران؟ درود بر شما. داستان تورم این گونه است که چون خیلی ها، من خاطرم هست سالها پیش مردم میپرسیدن که این بالاخره کی تموم میشه، این افزایش قیمت ها، این گرانی ها. ماجرای تورم این گونه است که انتها نداره، یک سرسره مارپیچ بی انتهاست و هر چقدر که تورم مزمن‌تر بشه، یعنی برای مدت زمان طولانی‌تری ادامه پیدا کنه، هر چقدر که شدتش افزایش پیدا کنه، رشدش سریعتر و در نهایت نمایی خواهد شد. به این ترتیبی که یک تورم 50% یه دفعه 3 رقمی میشه و یک تورم 3 رقمی 4 رقمی میشه. این اتفاقی است که بارها در تاریخ معاصر دنیا اتفاق افتاده. پدیده ونزوئلایی شدن به اصطلاح همینه و متاسفانه باید بگم همونطوری که پیش بینی می‌کردیم در مصاحبه‌های 2 سال پیش، 1 سال پیش گفتیم، این شتاب ادامه پیدا کرده. تورم که خب مزمن شده، سال‌هاست ادامه داره، همونطور که شما به درستی اشاره کردید، ولی این داره شتاب میگیره بیشتر و بیشتر و این واقعا نگران کننده است. به خاطر اینکه از اون طرف سیاستی ما نمیبینیم، اندیشه و آگاهی در بین سیاستگزار نمیبینیم، اراده‌ای مبنی بر تغییر مسیر، بر اصلاح رویه‌های موجود، بر کنترل و مهار تورم نمیبینیم. در نتیجه این شرایط فعلی واقعا نگران کننده است. اگر بخوان به قول شما اصلاحی بکنن، تغییر رویه بدن، از نظر اقتصادی واقعا چه گزینه‌هایی جلوی پاشون هست؟ برای آغاز باید ماجرای این گونه است که باید از رسیدن به یک توافق با ایالات متحده و رفع تحریم ها آغاز کنن که حالا این مسائل خودش داره، هم مسائل داخلی در خود جمهوری اسلامی که یک گروه ذی‌نفع بسیار بزرگی مخالف این تحقق چنین ایده است و از نظر بین‌المللی هم حالا کار آسانی نیست. تغییر دادن ایده یا تصمیم رهبر جمهوری اسلامی هم کار آسانی نخواهد بود و به نظر میخوام نتیجه بگیرم که محتمل نیست، اما باید از اونجا آغاز بشه. اما اون هم دوباره یه خطر داره، چون این در گذشته اتفاق افتاده که درآمدهای نفتی افزایش پیدا کنه، دست دولت باز بشه و اونجا یه فرصت، یه پنجره‌ای به وجود میاد که دولت میتونه
ساختار رو اصلاح کنه. اما معمولا اتفاقی که داخل ایران میفته اینه که وقتی درآمدهای ارزی دولت افزایش پیدا میکنه، هیچ انگیزه‌ای و علاقه‌ای برای اصلاح ساختاری باقی نمیمونه. اونجا فساد افزایش پیدا میکنه. اتفاقی که در زمان احمدی نژاد افتاد، حاتم بخشی در سفره انقلاب گسترش پیدا میکنه و اتفاقا آخرین اتفاقی که اونجا هرگز نمیفته همین اصلاحات ساختاری مورد نیاز کشور، اقتصاد ایرانه. در نتیجه از یک طرف من اینجوری جمع‌بندی می‌کنم عریضم رو که محتمل نیست فراهم شدن شرایطی که در اون بشه این وضعیت رو بهبود بخشید. ثانیاً اگر حتی این فضا فراهم بشه، محتمل نیست که سیاست‌های عاقلانه‌ای به اصطلاح دولت به مسیر عقلانیت برگرده و اصلاحات ساختاری مورد نیاز اقتصاد ایران رو به اجرا بگذاره. ممنونم از شما محمد ماشینچیان، پژوهشگر ارشد حکمرانی در دانشگاه پیتسبورگ، و ممنون از شما که ما رو در این بخش از برنامه 24 همراهی کردید.